آدم وقتی یک مسئله باطل را به مردم میگوید، به کسی میگوید در امور فروع دین، کسی میآید از شما میپرسد نماز صبح، اذان، تشهد حکمش چیست، شما اشتباه میگویید، دانستید، بعدا متوجه شدید که اشتباه گفتید، واجب هست که او را اگر امکان دارد او را پیدا بکنید، حکم صحیح را به او گوش زد بکنید تا عمل او اگر اشتباه واقع شد مسئولیتش بر دوش شما نباشد. این در احکام جزئیه فرعیه هست. وقتی که مطلب مهم در مقام امامت هست، یک کسی آمده مدعی مقام امام زمان علیه السلام و اختیارات امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف هست، قول کفر را شما آمدید مدت زیادی ترویج کرده اید، جرم این پیش پروردگار عالم چه اندازه هست، دیگر این حسابش را فقط خداوند متعال میداند.